میخوام به تصورتون بیاد امشب. حسن جان، حسین جان، شما برید آب بیارید. شما هر کدومتون به نوبت آب بیریزید، من بدن رو غسل میدم. اما بعد از ظهرش وصیت واجب کرده بود که منو از زیر پیراهن بلند بدنم غسل بده. چرا؟ یعنی علی نمیدونست چه اتفاقی افتاده. چرا؟ این که وصیت کرد از زیر پیراهن میخواست علی با چشم نبینه. ما میدونست که همه بدن کبوده. میدونست پهلو و بازو زخم داره. اینا رو میدونست، میخواست نبینه.